یعنی چی؟ این چه آیفونیه من خریدم، شب میخوابم صبح پا میشم شارژش تموم شده. سلام. من 3 روز پیش این آیفون 13 128 سفید از شما خریدم ولی شب تا صبح شارژش تموم شه. اگه میشه پسش بگیرید. پسش بگیریم؟ من بعدا مزاحم میشم. خواهش میکنم. به خدا گوشی شما هیچ موردی نداره، فقط چند تا تنظیم ساده است بعد انجام. به قاب جدید خریدین؟ خیلی خوشگل، مبارک. شما داخل ستینگ گوشیتون برین. خب اینجا قسمت جنرال، اوکی، یه قسمت نوشته بک‌گراند اپ رفرش، اینو انتخاب کنید. این برنامه رو می‌بینین، کلی برنامه است که تو حالت عادی داره باتریتون استفاده میکنه. داخل این گزینه برید کلا آفش کنید. بعد یه مورد خیلی مهم، همه ما موقعی که داریم میخوابیم اینجا میایم گوشی رو آفلاین میکنیم. خب این غلطه. با اینکه اونجا خاموش کردین، تو ستینگ که برین وای فایتون روشنه، اینو بعد خاموش کنید. بلوتوثتون هم حتی روشنه، بعد خاموش کنید. اینجا خیلی مهمه، وی پی انتون هم روشنه که پدر باتری رو در میاره. همینو شما رعایت کنید اوکی میشه. همین چیز خاصی نیست. خیلی ممنون. من همش میگم اوکی یا همش تقصیر دوستامه. هی میگن آیفونت فیکه، آیفونت فیکه. من واقعا نمیدونم باید چیکار کنم. میشه دوستامو پس بگیری؟ خدا نگهدار شما.